نبود چی دعوت وسیله نبود دایی أنا دعوة بس هي نبغى أنا ما تكني أنا يسوي بدأي باسم كمان ما تلاقي إسناش كذا شيء اسمه ما بس اللي المنظمة تعقبه ما عزيز الله غالب إن شاء الله خمورين عزو دبارة السنين دبارة عزو تراسي أنا مش عارف كذا خاصي بس أوفي سيد خوصي تعمل درس الوزع سيد خوصي أنا أبدأ يربي لمخا تعرف كذا بس اللي المنظمة داي أنا داو كل ما سبحانه وبعدين زخ نبغى نقول قاز من داریم میشه دوباره از روشونی دوباره از رو کاری که نخواه ولی نباید بلانه بستم بچه نمیوردی بخاطر نمونه مدام بخاطر ما نرشت اساسا مهمه ما بومتن شکو بودش أنا دفاع عن كاتب كاتب خاص لازم أنا خاطر هذي تتعامل أنا تعرف تيستلو ده مش هذا أبي أسمع أنا ما تسكني لا تفرق بس أنا ما تشوي اسمك أصلا إنه مش هذا أنا أتعرف يعني میگفتن این رساله هم بشه برام یه مقدار پیل برام برم یه زای یه قطع زمین بسوام دیتونه گفتم دقیقی تو مفروتم دقیقی خورده کل به دستم بوی برای زای زمینی یک کل به یه چی بسونم فیشن نیچه داوریتine نامرد بویتine این بوی من بچه ظلم کردم خاطر داود رفتم ایتو مفروتم یه چقدر بیچه ناسیو ساعت کاری میکشیدم نکاره که ناسی پشیمونا چی کار کردم هیچ وقت من نمیبخشم نه بابا خاطری بسیاری کار میکردم
نقصد بیرون نمیدارم Da gele ako babda igu. Da tenka خوشک. نه بای قلبی چرده چیزیش متاسفم اما برا سی بوزل من برایت بوزل تا من باست تو رو عوض کنم بس اینجوری بزن سران دردی کنه تینان دردی کنه دقست ها بیرون وی تو بزن وی جان ماما کوپنان بسیاره و کوپنان یه امیدی داشتم که اون وسایل بویه هده قدی رایم به تسمی یه جای سونم یه کل براسی کنم ها عزیزم بیو اما نوابی سیدا و زنده خونه بربخشم ساعت شد دارای توی راست نگه بخیری چه گازا بابی ساسه نمرداش با یه آر بی انصافه یه آر بی رمی تو یه ساره خون رفتا گناه داری من تی اونوی زرزمه چیشی آزارش کنم بیاریمش نام بیایی بلانه بسته خون بیاری حداقل کاشتی کارشناس چی بیایی حداقل یه مقدار خوب برشو تا پیلان درایی پاوزنا سروار جیری بشن من به نونم بگانسه نباید کاری زخم بچردمه نباید بخاطر داودی کار بچردمه هیچ وقت من نبخشن چه بخاطر داودی کار به سیلان چردم داود خیلی روزی سرش رسنجی خیلی یه روزی پشیمونی بود ولی من هیچ وقت نبخشنش طلاق من بشی سونم میری من بشی سونم نیلو هیچ وقت ای بزنم و تیه ببینه
دیروز که داود این کار را انجام داد بینندگان ناراحت شدن برای شما و گفتن که تو مادر قوی هستی و باید خودت را ضعیف کنی. انشالله که موفق باشی. واقعا از شدن نکنه خیلی خیلی از شما واقعا تا این موقع شد زنده اون رو هیچ اتفاق سیم نبسته و ناامید زندگی نو بیرمه بخاطر ایشا بیننده عزیز و بخاطر اپراتور عده شایسته خیلی اتفاقا باسی پیش بیامده با هم الان این اتفاقایی که پیش اومد با الان داخل بیمارستان بیرونه که داود به ایمانم این حال رو بنداخت ولی به خاطر همون چی به خاطر بچه دی به خاطر این بچه چی داخل شمی سن داود خیلی بلای سختی به سری ما پیشنی شدن که داود تو روی آرزو خانم من همیشه در کنار تو فرزندانم هستم واقعا قبل تو اجازه نبیری مثل بچه واقعا دست در نکنی خیلی خیلی ازت ممنون واقعا به لطفتو نیم شکایستم زنده واستان دست در نکنی واقعا خیلی خیلی ازت ممنون انشالله چه بینندگان کمک کنن حمایت کنن دوباره به پای خودت بیستی واقعا دست در نکنه های خیلی خیلی ازت ممنون انشالله چه زندگی جدید شروع کنم ولی تو زندگیش نباید هر کسی اعتماد شد واقعا به ساره خون رفتم و داود اعتماد کردم ولی پشیمونم چراش اعتماد کردم نه باورش اعتماد بکردم ما بین بنویسه صحبت بدش کلاش
چی نه بوس برای تیتیر نمی لا بوزشون بتوشی چه نمیخواد باز برای برای بوزشون بتوشی باشه آخه بگی خب بگی خب کلات دراسته کلات درا بسم الله خوش به شده بارم نداره بازی کنه تا از آن فرق ناسی شد یا روز بخواست هی چیز صرف میگرفتی من دقیقه رفتم یه کارشناس آوردم تو نیست باشه کارشناس بود بهتره بفرم کارشناس آوردیم یا علی بفرم یا الله بفرم سلام آقا سلام خوبی سلام باش چی کردی؟ باید جمع کردی وسیله را قای وسیله در بشار آسیب سیبی اون بر بند سی بودش خدی خانم زادی مردی داری یا مردم میخوای اذیت کنی بیاید یک ماه بودی گفتم اینم کارشناس آوردن این کارشناس هم آوردن که کار شدی با وسیله هم نسیدیم ما خیلی کارشناس هم بیاییم معامله کنیم این معامله انجام بگیره خواستیکا اصلا مقام تسقیه نه زمین بیگناه تسقیه همش تسقیه داوده اومه ریه هاش میاره باید سرباز دیروز اومه هر کارچرگاه تی دل وش قبچرگاه هر کارچرگاه نو نه مجبور رو بیرام تو من اذیت نکن خاطر یه روز میگو داوود و یه روز میگم اونو این هدایی من میپیچه خالا بفرما من اون کارشناس آوردم این من آقا کارشناس آوردم که دی ببینه همه چی که دی معاملات درست انجام بشه بفرمایید یالا یه خانم رو دی اذیت نکنید دی سزاوانی ما در واقع کنه بیام علاجی
همین تو گفتی زمین داره، ساختمون داره، وسیله داره. حالا خیلی بین با ما گفتن دیگه با هم صدا هم نرفتیم گفتم کارشناس میارم این همین کارشناس. حالا کارشناس هزینه داره خب. من نمیدونم باشه نگفتی. چرا همشو صحبت کردیم گفتیم. حالا نمیدونم چی میگه اینا. مایی وسیله خالی کرده خب. حالا هیچی بسید. بنده خدا این زن تنهای خب. والا نمیدونم به خدا ما چند باری پول بشو دادیم یعنی بس رفتیم اومدیم یه کلاوته دیونه شدیم. خب قرار بیه این امیر قرار بیه آسمانم با وسیله خوام بسونیمش یه خورده طلب داره خب اومد دادگاه بعد الان کارشناس آورده این قد باید بره و بیا تا کارشناس بدنش خب الان تو وسیله خالی کردیه خود تنهایی الان جو پس زمینت کنه ساختمون همینه همین ساختمون همینه تا هر ایستکوی لاره بقیمشون جدا خب من از خاله یه خورده عده وسیله داشتم ده اون برداشت بردشون حکم بود ولی خوشم یه خورده سرشو بیسیمو ده یه جرفتاری پیشو مسیمو و بین مجرا و بین و هم خاصا طرف معش بسونانده چون چی طوری درخواست دقیقه وسیله میخوام دو مع ازیتی چه مرگان توی میزده خیلی بگوی آقاش کنم حالا تله ما 550 تومنه 550 تومن دیگه اگر دیگه میمدیم میرفتیم دیگه پول ندارم و نمیدونم ساختمونه میخوام دیگه پول نمیرسه یعنی ساختمونه خب من دیگه من زنگ زدم به شما دیگه شما رو آدم به کارشناسی درست گفتن دیگه کار قضیه بکنیم بده دیگه اگر خب باشه مشکل نداره یه زمینی ساختمونی چیز داره که دیگه دیگه اون شیخ من نمیدونن دیگه گفتم با ما نداریم و نمیدونم من خیلی چه روز بود خیلی اذیتم کردن دیگه بگو نداریم و فلان و بهمان حرفا همین ساختمونه یه من اگر شما رو گفتیم کار درست بشه خب باشه حالا یه زمینی داره ساختمون همینه فکر کنم بعد الان کارشناسی کنیم چشم همین ساختمونه جلوش هم یه خورده زمین داریم این باش هم درختون با کاشتومه یه خورده هسته ولی چیز زیادی زمین چی بگو نیسته فقط همین ساختمونه یه خورده هم باغ سیبیه رسه حالا یه قیمتی به نصرشون اما ایام نیترین پیل پیانه بریم بیشتی باشه الان زمینه میتونی آقا می؟ خب زمینه و ساختمونم کارشناسی کنیم چشم اینم برسن من دیگه کار من نمیدونم من تو این سلام فرمایه او بخریم تا مارد تا در او بخریم که استاد باشه تو بابا بخاطر تنهایی بچه دوری چند تا بچه دوری دو تا بچه دارم بسن داخل بدره بوزی کنن الان داخل شوچه معی بچه دارم ستای الان طلاق بخوام شوانم بسنم خب الان ما نوتیسیم آقا همیشه باید خیلی خوب بره الان چی نداری کسی نداری خبرتش نه والا اشکنه نه دم از برام یه قانون شکایت شده یه شاهدی هم خون داشتم به عنوان شاهدی مارچ و مای پیل پسیدی من امضا کرده ده پیل چه روزا به پیل جونه شدی من شکایت خون و آقانه کرده جایی بدینه نرم بو موزین دم از برام خونه نه ترش کنم برم داخل کوهستان شاید بتونم یک کلبه بسازوسی به سیاسی سر بناشم ولی نه ارمه زندون بر وقته بیابون خب نه یه کسی نوری تا با امیر صحبت کنیم راضی بود راضی نی بود جای نوری کسی نوری همونی اوضاع گیرونی هستن تو باید تو بچه خبر کور هستن دست رای نکنه خیلی ممنون الان ما خیلی برش گفتیم خیلی استراحش کردیم خیلی برش گفتم ولی اینکه چه روز مورد فرد آمده مورد زیادی نروی خب باشه الان امیر دیگه چه امیر نظرت الان بنده خدا گناه داره نه واسه تو بچه ما برم آواره بدبختی بود نه من اصلا یه چه رو من مردم تابوندن نه این راهی نداره خواهی راه داره که چند مدتی وقتشو بده گناه داره بنده خدا از یکی بود واسه تو بچه پیش راهش مشکل من چه نیست مشکل به من چه نیست به من ربطی نداره من پول نمیخوام من این مردم یه سری من همینجور الان یه نزدیک یا ما چه رو من تابوندن نه من اصلا هیچ من باید پول نمیخوام این مشکل خودش حالا نمیشه مثلا یه 3 روز 4 روز 5 روز یه ماه 2 ماه تو بگو یه روز دیگه هیچ راهی دیگه نداره الان چه کنیم اینطوری یه کارش کنیم اینطوری همین اینه کارشناسی کنیم چه کنیم نه چای نیست کارشناسیش که یه قیمتی سرش بده تامونه کریمه
خریدارش کنم. خب باش همین اگه من اولا همین داریم میتونیم رای نهار هستن نه هیچ رای تو یه رویا ساعتی من هیچ رای نهار من پول میگرد میخوام اگه میتونه پول بده میتونه این ساختمون مجبور بیخ این مشکل خودشه مشکل من چه نیم یا روز باید خودش پیش میچرد منم خودم جینم بده کارم این پول چه همش هم مال منی نیستش مال دولته نقدش از این ویرگرد گرفتمه منم جیرم من پول لازم دارم با همین هیچ تو بنده خدا واسه تو بچه الان اذیتی بکنیم اوضاع مشکل خودشه دایی مشکل من چه نیم مشکل خودشه باید خودش پیش میچرد این چه باش نهاره بیا یک زنی نه چی خب باشه چشم امروز حتما کدومش کن خریدارش کنیم. با همین بلا شما یه سیدی هم هستن چه داره چه نهار هستن آقا همین بگی یخچال بیشتر نهار خب بنده خدا وسیلی هم نکنن. ها؟ بله آره دیگه همین هست ببین نگاهش کن ببین وسیلاش چیه یه یخچالی داره به هیچ خاصی نهار خب نه باید نگیرم دلستان آقا همین اگه رای داره که گذشت کن یه چند مدتی نه دیگه نه من هیچ یعنی تو بگوی نه هیچ نه یه بگوی که یه سال یا بگوی رو نه اصلا رای نهار مردونه خیلی من اذیت کردم اینگاه نیابو الان یه موقع نیابو به یه چی اعتماد کنی من اصلا اونا کارشناس یا نه شاید بخوام منه گول بزنی الا خواهشت دیگه گوشی تبرم هم باز ناستم تماس بجنم بیا منه اصلا یه کارشناس حسه یا نه چون چه من اصلا اعتباریشون نیکنم چون چه اصلا یه مردمونی که نیکنم اعتماد کنه من الو سلام جناب سلام خوبی؟ ممنون سلامت خیلی ممنون جناب سلمانی گو من خود دیروز خدیری چی داود اومد سه بلاله سرمو باوتی ده من هم بخاطر تو چی جیری و این مشکل سید پیش اومده و مداری چل توت سین واقعا خیلی ناراحتم شرمنده تو مرید نو من بگونسی الان او قام بیرنده تصمیم گرفتم هونه نبرمش روزات تبره همش هم بخاطر تنه بخراچی گم جیری گنا دوری تا یه لقمه نونی وی کاری درو وردی هلا میه آقا امیر اومده میه چی چو شکایت مونه چرده یه کارشناسی آورده ولی ما اعتبار میکنم که کارشناس بویه یا نه من هم نیتو زیاد ریم نیست زیاد هی پرسش کنم و چیه لازم است اما از زحمتی چشی یه دقیقه خود بیای مدار چش سه من اصلا کارشناس یا نه و باشن صحبت که قیمتی بنین سر تو تا بفروشنش بره چه بدهیش بریم چه تهم او رو جیر نبویی باش خانم من که دیگه داخل کلانتری نرفتم منو بیرون کردن الان داخل خونه مونم الان من خودم میام موضوع پیششون الان 2 دقیقه دیگه میرسم پیشش دست در نکنه خیلی ممنون من به خاطر تنه چی خواهونه ما وچی نبران چون چه تجیری به خاطر تنه خالا بیا باشو صحبت کن باش الان من خودم میام باشه دست در نکنه جناب سلمان بو اخش میزان تو نایسه داود مانوه چه حال روزنده نایه روزی پیش نیچه نمونه بفروش نا نایونه ایچی با تمام زحمت تلاش ناسش کرد همیشه و روز نیاشتم چندی ساخت چیدان گرانده شامنش بخوصم میزد سکنم و کوبره
زنی دلش گرنازی تو زنی زحمت کشی یا الله سلام سلام خوبی سلامت خیلی ممنون ممنون نگاه بابامون برا های قد داخل علاج بود کام زحمت چه تا بریم باش صحبت کنیم یا الله اما تردش شکایتی ما نشید بله یه من یه مجبور شدم من خب پول من میخواستم باش طوری نیست علاش مشکل بله بود من یه من شکاسی کارشناس هر رفت موردم و این کار ما حل بشه همیشه من پول من بگیرم نه با پول طریق آقا شما از کارشناسی میدید نه؟ حالی از طرف داغا میدیم همین شکایت چه بید یه کارشناس بفرستن خب آقا نظرتی خواهم باید ببخشید ما وظیفه ما انجام میدیم از شیلاتریوم چون یه کارت شیلاتریوم هم خب ما در خدمت جناب الان لطفی کنید بی زحمت باید ببخشید کارت شناساییتونه لطفی کنید چون ما مأمور روی موقع الان باید کارت شناساییتون میگم خدمت شما باید ببخشید آقا نه خواهش میگم ازم آقای یه خدمت شما ما داروی فرسته الکترونی فرسته عزیزم ولی نه ما چون وظیفمون انجام میدیم مجبوریم نه ما در خدمت عزیزم مشکلی نداره این هم نداره درست اوکیه چه خب در خدمتیم الان مبلغی آقا پیر خانم خواست به خانم بر اساس مشکلات خانوادگی مجبور رو بیچ این خونه رو بفروشه درست اگر لطفی کنین قیمت زوری رو این کار مال جناب این کار مال انجام تدیس حالش کن من خیلی اذیت شدم روی پول و یعنی تا خیلی وام ایدر دور بود تا رفتم برمیگشتم این کار مال از این حلش کن بریم پی کار باشه حالا امروز آقای کارشناس قیمت گذاری کنه بعد خریدارش پیدا کردیم وقتی خونه رو بفروش رسوندیم پول شما رو هم میدیم پیدا توش این سر وقت ثبت کردیم چه روز و این دو روز هست نه قرار نشو اذیت بکنید خب باید خریدار بیایید باید خریدار بیایید نه دایید یه خودم میخرم یه خودم برمیدارم خودتون میخورید؟ بله یه خودم یه مجبورم خودم بردارم یه بایی وضعیت دیدنم اون بیا اینو بیا طوری نیست آره یه خودم مجبورم خودم برش دارم طوری نیست آقای کارشناس خودش طبق قانون قیمت گذاری میکنه طبق قیمتی که شد حالا اگر بالاتر شد بقیه پول باید برگرده ببینی خانم اگه کمتر شد وضعی خانم مجبور برگرده ببینی بله ما کارشناس رو قیمت گذاری کنیم چقدر بلاگو شیام رو بهش بگیم باشه آقای کارشناس زحمت بچشم قیمت گذاری کنه رو خونه و زمین و این مسائل چیزا هست وسیله زیاد نداره خب همین فقط یخچال خب دیگه وسیله شد فقط زمین من نشون ببینیم چقدره متراتش چقدره قیمت گذاری ساختمون من نیم بله ما همین ساختمون الیکتریکی هست فقط زیادم اطرافش نداره الیکتریکی هست والا با همین هم صحبت کردیم اما خب به راه نومن این بنده خدا که نداره اما خب بگو نه ما پیل میخوام ما همش گفتیم بگیم الان یکم گذشتمون کن یه خانم دست شیره من خب با ما نزدیم سران زامون شدیم و الان خود من شغلم از دست دادم و خاطری شکاتونه یا قاچیده درست الان گفتیم گذشت کن ولی خب متاسفانه این من فیلم لازم دارم واقعا شرایط این روزن واقعا خیلی همه سخته الان لازم داره متاسفانه نیسته شاید لطف کنین زمین حدودش همین اندازه یعنی ساختمون همین چند متری چه داخل بیرون هست حیات شد مشکل ناره خیلی سرکنیم مثلا کارشناس زحمت بچشیم وسیله به روز زمین و چیزا چه بنویسیم محاسبه کنیم این طرف قیمت گذاری هم خودتون ماشاءالله دونیدن خب نه مشکل ناره ما خیلی 15 سال کار داریم بعد عرض کنم به خدمتت که ما این شهرستان کلا یه چند تا کارشناس این پا بخوریم درست یعنی سراغ شو هم زمین ساختمون هر کی به کار بود طلبکار بود همین چنون کارشناسی کنیم خب عرض کنم به خدمتت
کارشناسیش کنیم تحویل طلبکار یا بدهکار دیگه میبرد الان هم دستور بده زمتینی باید میبردی ببینیم وسیله داره با خودتون این کاری از چی بود که منصفانه بوده میوانی یه خانواده اصلا مجبوری خونش میشه این وسیله خونه و متراژ زمین شو حالا هر سیاسه خودتو بنویسی منیت یا آب گرمکن داره خب بله باید یه یخچالی داره آقای کارشناس این وسیله کوچیش مثل این ازالگازی چیه نه خب باشه مشکل نداره ساز چی رو بنویسین شوختون الان یه چیز زیادی هم نیستن بالاخره تنها دارایی همین خونه شیالات هم می‌نویسیم جناب سربان خب تو چه یه درهم میارسه نه بالا چیز ارزشداری نیست اینا بالاخره آقا جای بالاخره وسیله نه مشکلی نداره عقل نزنی کلا بابا اینا بالاخره چیز هم نیستن چه میخوای صرف میشی خب بالاخره پولشون رو باید بگیره آقا نه کلا میزنیم شو خب بعد قیمتی نمیزنیم مشکلی نداره او روشویی هم یا هسته در بخوای نیستن چه بیشا ما میخوای به حساب شما روی تانچه هم سر تو یه تانچه یه تانکر هم خب بزن یه تانکر من میخواست ببینیسی بعضی هاشا خب مشکلی نداره الان بریم از سراغ چون نمیستم خانم چشیش هم نیست بخششی خود یه جور ساختمونه آج خانم مشکلی نداره بعد بخششی بود بخششی بود یه میخواست یه غیبی نه مشکلی نداره یه جور ساختمون اما وسیلیت شد جایزیه حرفی کرده لاسه که اون روشویی خوش دوست خب اینه می‌نویسیم چشم روستشون چشم نه یه سیم این کاشی و این بخششی جز ساختمون خودشه هیچ وقتی به قطعات نداره خواهیگاه دیگه میام ترمان دیگه هر شی گفت اینا لوله کشی آب لوله کشی برق اینا کلا این گاز یه سر ساختمون حساب درست اما خب یخچال اینا وسیله بنده خدایه یه اینا باید قیمت بره این فرش هم میزن شش طبق قانون حالا فرش هم میزنیم سیش شش آتون خیلی هم واسطه هم بابا نمیخواد زیاد مال ناش بگردی آقا میری خانم لازم داره واسه که من لازم دارم من الان این رجب دست رو خب مشکلی نار من در باش صوفش زن بشه قد صرف نشو چی نه حساب می‌نویسی آقا میگه به من در خب زمین هم متری کنیم میخوام ساختمونش رو دیگه خب آج خانم دست بیدی این زمینت چی گفتی کور نسن همین تو مونه پایین با این پشت از همین آقا همین از زمین کوه خود 10 متر الان طولش 10 متر خود 10 خب. ساخت این بغل همه دیگه نه نه فقط همین خب این باغشو گفتی کنه همین اندازه استکوی آقا همین استکوی خود باید یعنی ساخت زمینی این اندازه همین با او لونه مرغت زای مرغا زیاد زمینش هم زیاد نیست حالا خب هر اندازه بود با حسابش کنه آقا همین خب امیر جان سلام مشکلی نیست بگو 5 متر ساختاره خب بله یه 100 متر هم زمین. باغش زمینش بله، با حیاتش کلا بله. یعنی 150 متر 150 متر زمین کامل با ساختش با 150 متر فقط زمینه بعد حالا ساختمون هم خوش خیلی قیمته داره مجید خود نه تکات ساختش 50 متر زمین و باغ اینو با حیات کلا 100 متر یعنی 150 خود یه باره کلا اینجا سهم یه بار باش هر چی خودتون بهتر دونین آقا خب باشه یا علی سیگا آقا همین نوعاتش یه الان بنده خدا سیگا اگه راه داره که گذشت بنده خدا نه آقا میگه چون بابا من که پول منم نزد بابا یه کم گذشت داشته بود آقا همین منم گیرم مردونه من خیلی باش آقا امیر اگه چم گذشت داشته بود در حد 10 میلیون 20 میلیون یه چیزی که من چشم بنا داره خیلی مردونه خیلی باش ساختن من میگم با الان دوست اومدن گفت چند رو بانک سازی ساختن الان آقا امیر باید
طوری نیست آقا کارچی مسئلات هر اندازه چی بینی به سایل و قطعات و هر چیزی هست منصفانه بنویسون. این خانم واقعا باید بعد از یه فکر کنم یا بوزای نظام مشکلی نداره چشم حالا دیگه آقا همین کوتاه میاد. نه یه چمی خیلی ما هم یه وظیفه داریم جناب. آقا ما انسان ها با خمون که مچ هم دیگه کنیم خمون بابا من چه بسیار خیلی باشو ساختم. من الان مردونه من که پول نزاستم. مشکل ما همینه که خمون که مچ هم دیگه میریم با هر چیز. مشکل من که نی این مشکل خودشونه. این مشکل من پول نمیخوام. آقا تا الان هم اسم نوشتی؟ حالا تمام دیگه. دیگه بفرمایید تا الان مناسبتی قیمت گذاریتون از آن کابون نیستش تا ما بره. آقای کارسنا جان الان لطفاً یه چیز منصفانه بنویسید. چشم یه چیز منصفانه بنویسی خانم گناه داره لایقانی گذشت نکنه. شما بینی خود شرایط چند جورونه. خب حالا یه جوری زنیم چشم بالاخره دیگه یه جوری کلن یه چیزی که یه پولی هم اضافه دار که خانم کلی کنید روچشون چشم دستتون بفرم یا الله خانم آرزو بفرما بیا نگران نبو خانم آرزو بیا الان بالاخره دیگه مضمون رو ببین این کار هیچ وای نیسته با خاطر خودتون به خاطرش بچه‌ش داخل شیشمتون مجبوری زمین فروشتون نیافتی داخل زمین الان مجا افتادم داخل زمین بالاخره یه مردم داخل زمین دومی عاملیت با دیگه بسه داخل شیشه متر تا بسرن بیرون دوم نیاری الان پاشو بیا داخل با خودتون پیش یا قابون تا قیمت گذاری خانم آرزو لطفا میدن ببوین بیه باش بفرمایید سوختو بیرون گریه نکن ما امیدوار باید اگه بخواهی تو نجران بیه ناامید کاری پیش میاد الان دو داخل تا آقای کارشناس قیمت گذاری در واقع خودتون چی کار ما درست کنم. جناب یه زیاد مزاحم کنیم ما بعد یه جای دیگه هم آشناسی کنیم خب الان به شهود میرسیم هی زنگ میزنم خب الان باید بریم فقط اینه باید بگوی تا بنویسیم دیگه جمعش کنیم و الان طبق سیستم کارشناسی خودتون مثلا این اوجرتون یا سالینه قیمت گذاری بزنید از روی موبایلتون داخل سیستم میدونید خیلی نه خب مشکلی نداره همچنین ماده اینقدر کارشناسی کردیم که دیگه همین من درس کنم کلا خواهی بنویسی آقا بنویسی حالا بنویسیم چه کنیم الان حالا آجر آقا همین اجازه بده که گذشت نوره دیگه بنویسیم نه بابا چی گذشت چی گذشت من میگم خیلی مردونه اون سال‌ها من تابوندن چه دیگه گذشت چی کنم. خب باشه با همین الان دیگه گذشت نی خودی هم بریم سراغ کار بفرمایید چیزش کن کارش سی این ندرخ حساب شتاب شو کنید خب ما نوشتیم زمین و هر چی داشت نوشتیم جناب هر چی داشت نوشتیم آقا همین خودم شاهد بگید درسته زمین و ساخت هر چی داشت ما نوشتیم الان حساب شو کنیم نیست قدیم خب الان حساب کردیم من سرراست روادر یا اضافتر ایتونه حاج خانم کارشناسی چی کنیم حدی هر چی داره من همون بله آقا سنجی کدوم 20 حالا شروع کن آقای جناب سلام بخش 20 خب 35 5 25 5 25 5 10 250 220 خب دستوری دیدین آسرمون چی کنیم؟ نه آقا پیشنهاد اداره قیمت خوبی بگو چون شما قبل از این رضای اینجا حالا قای قیمت پیچی خورده ببینین حالا قای زمینی کشکیلو یه خورده کشکیلو درست باشه هاش خانم حالا درست شگین چشم آقا دندون چشم آقا همیسته کن این بود 600 خب یعنی طلب حساب تو چقدر بی 550 درسته؟ یعنی 50 تومن این خانم و شاه طلبکاری بود
نه جناب نه جناب آقا سیسیم نخور. بابا من خیلی اذیتم کرده اینا این مردونه فقط همین بنزین من در نمیمد چقدر راه رفتم برمیگشتم توی جاده به این شلوغی و به این نه اذیتمون نکن که آقا امیر ما اذیت نکردیم. چرا خیلی که الان شکایت من هم کردی انداختی رو زیر بابا خب من مجبور شدم شکایت کردم الان من خودت کارشناس قبول نداشت. من کارشناس آوردم با خودشه من اذیت شدم روی کوچه دادم بینا خیلی اذیت شدم. الان آقا امیر من که کارشناس قبول ندارم. کارشناس قبول نکردن که من کارشناس آوردم. کارشناس با خودشونه. خب باشه آقا نه کارشناس خود تو با پول آقای کارشناس شما بدید. نه کارشناس نه دایی این پول ما از سر راستش بکن که ما دیگه کارمون حل میشه. نه آقا آقا امیر این کلن این وسیله این ساخت و این زمین کلن 600 میلیون طلب تو 550 بابا من بینم وای آقا من گناه داره زگو کار ما کارشناسی نکردیم. آقا امیر با این شرایط چه قبول میکنی آقای کارشناس معذرتی خواهم آقای تری عجب روی پاش شکایت باز کارت بیشتر لنجی بود. خب الان تو کارشناس خودت آوردی قبول داری. خب الان 50 میلیون تو باید بدی به این خانم این خونه و این وسیله همه چی ولی جرگه با خود نه راست حسابش بکن کارشناسی هم با خودش. آقای کارشناس نه امیر بابا 550 تو طلب داری الان 600 میلیون میگذن. کار خیلی اذیت شدم روی من زیاد خیلی اذیت شدم. آقا امیر الان دستوری دی اون 600 روی خب کلا باید 50 تا بیان آقا خانم اگه خیلی پیر کارشناسی باید باید یه دار زیاد اصرار میکنید و چیزش که نداره باشه مشکل نداره. خب ببین الان تیشرت تو باید بدی به خانم آرزو 40 بدی. 10 میلیون به عنوان زحمت آقای کارشناس باید لطف کنی بهش بدی. دیگه تموم. الان سوختار و وسیله و چیزا آورده وسیله ما چیزا باید بنویسم برای زمین و باشه این چیزاتش ما این سوختار چی دارید؟ چک سوختار همین بین وسیلاش بین چیزاتش بگیرشو سوختار بگیر. خب باش الان برات باید رضایت هم باید خود دیگه بعد از رضایت باشه سیکو فردا حتما خواهش دیگه پاییز ناسماجیه و کارش بیکاری فردا به رضایت ما اذیت کردیم یه خود چیزش که درستش که تامانتی بده پی کار خانم آرزو یه صفتیه تو درسته. خب فقط آقای کارشناس الان شاید لطف کنین سی آقا این زمین دیگه بنویسین چه تناسی تصویر رو بی صفتیه برگردونده درست باید رضایت بده و همه چیز تشمیل درسته و این خانه الان به اسم آقا امیر دیگه خوش بره داخل معذریش کنه دیگه با این وسیله رضایت هم باید آقا امیر رضایت باشه خواهشم رضایت بده من بجر باشه آقا یاساز لطف کنید بنویسین دیگه هر اتفاق چفتاری از سوختیرش مبلغ 550 میلیون و 40 میلیون باید آقا امیر برگرد باید قلمانه بنویسیم این زمین و ساخت و این وسیله که برنسی آقا امیر بعد 40 تمن باید به خانم آرزو خب درک نزدیک کارشناسی که ما و آقا امیر شدیم. خب الان نویسیمش خب انشالله دیگه کار حل بود. رضایت هم میدی آقا امیر. اوکی دیگه؟ قلمانه داخل برجه بنویس چه تحویل آقا امیر دویش و چشم. خب چشم حالا اینه بنویسم بعد حالا این کار سوخته نمی‌نویس بعد قلمانه داخل یه برجه داغونه بده به آقا امیر خواهشن یه بره رضایت ما بده با خدا از کار بیکار رو بیام داخل چنانتری من انداختن بیرون به خاطر هیچ سابقه پیدا شده و به خاطر شکایتش تا حالا در زمین عمرم کسی شکایت نمیشه. خیلی زیاد شدم منم مردم غیر هستم منم زیاد شدم. الان آقای کارشناس اینو نویسه داخل یه برجه از داغونه قلمه زمینتون نویسه تایید تویده و
و شما اگه برای مظاهره برید سفره و چیل هم چه برگشت چه بینونم الان جایترین بریم به خانم آرزو 10 میلیون هم بدیم آقای کارشناس دیگه همه چی حل شد و این زمین هم مال جنت شده شانه مانه ببینه متونه خانم مانه آرزو هم بیایی خانم خونه نتر چی کنیم حالا انشالله چه خیرش رو ببینیم به سلامتی داخل زندگی کنیم مشکلی شام حله ولی ایشا آقا باید که باید یکم گذشت بشه دینی یکم باید دل تو حالی ادا شاعرش خودش نسوخت دیروز اومد وسیله نصف شبه دیریش که وسیله هم آقا داود من نصف شبه داشت گوبر مشکل خودش واقعا این روزا خیلی روزا بدی بید مخصوصا آدماش مخصوصا آقا داود حالا این صفتیلش دیگه تشمیله خانم آرزوی صفتیل توله دیگه هیچ مشکلی نداره وزارت همه تویده نمونه تو دیگه داخل زندون میره ولی خب دیگه زمین و خونه متاسفانه از دستتون رفت برگرده به آقا امین و آقا امین ایشالا چه خیر بره چه دیگه فروشنده جمع خریدار خب شما هم به عنوان شاهد آقا امیر دوباره نداری به عنوان شاهدی میه در سیسی درست کنی یه زمین مالکت دیگه هیچ مشکلی نداره کسی هم سراغت میاد خب میرا امضا کنم باش او امضا کن اسلام نویس جناب لطفی کنیم بله به عنوان شاهد بله سلام سروان بینا آقا میریدن شامشش خریدار خب آقا سفتی هم تحویل دام آقا همین و انشالله که به خوبی خوشی اما خب باید گلم خب الان آقا تری مبلغ 3 میلیون چه رو پردازی الان امروز باید رو پردازیش به حسابی خانم 10 میلیون هم رو پرداز آقای کارش میکنیم خب نه دیگه الان دیگه بعد از این زیان دیگه هیچ گونه پولی نداره از این خونه رفت بیرون باید بره یه جایی مشکلی نداره بعد 40 میلیون هم چه میخواد چیزونی باشد بدون سیمان هم میگوی یه بشین هم میگوی تو این باشد الان به خاطر مواد غذایی که داخل شهر کوهستان باشد تو این خانم آرزو بفرمایید صوتی تو پیشتون اینجاش داریم آقا همین هم خدمت شما جان ما شما دست تو دارم قربونت جان سلام برمت چشیدیم حالا دیگه همه چی تشمیل رو بیره آقا هم درسته یه هیچ گونه فقط مونده الان چه؟ رضایت باشد 100% حتما امروز برای رضایت بره رو فردا صبح برگردم سر کار باشد چون دارن این چند وقت برام غیبت ولی که سامو دارم باشد مشکل نداره باش بفرمایید میشه سلام دادیدی بابا بخش ما باید بریم جای دیگه عزیزم سلامت بابا بخش زحمت چشیم عزیزی آشان باید بخشیم ما یه وظیفه داشتیم با عزیزم ببینیم یه شرمنده تم ببینیم هرچی هم صحبت کردیم با همین راضی نبودیم شرمنده تیم باید بخشیم خداحافظ حالا آقا امیر رضایت حتما یاده نه قناری سلامت خداحافظ خداحافظ سلامت آقا امیر فقط رضایت یاد نبر باشد حتما امروز بودم
تا صبح فرزاد یه آقای ولی جرد رضایت هم خامویده ولی جرد سر خونه یا سر خونهش بالاخره شاید نیازش داشته نه شاخی توی فشی کنین الان بهش گفتم اون موقع 3 میلیون چیزی نیه باید تا یه رای 5 تا دونه سیمان هم نید 5 دونه سیمان هم سلتی بینید چه بگم بخوای یه خونه زدی بسوزی لازم سمن کاش که رضایت پیدا کرد الان رضایت دیده ولی اگر اون داوود لعنتی و سیدیله نیبو حداقل 100 میلیون اضافه بیاویدیم تست یک کلبه خیلی کوچیک داخل کد دیر از مردم من روستا تصمیم بسید همونه هموی بلانه استعمالی نه شکایتش کنی ببین برای اطلاع 100% پول از خودش پدرشی سونی ولی خب ما گفتم یه پیلی اضاف بیایه برای داخل کود نزدیک مردم روستا هم نبود چون مردم این روستا که هیچ کدومشو انصاف نداره گفتم داخل کوبون چه بترین حداقل یک کلبه کوچیک برای خود فرزندانه بسازیم بلانه نبابی آقا الان نمی‌بی باش آقا یعنی چه خونه چه از دستتون داد واقعا به خود من نجرانم حالا بازازه تو من بابرم سر خونه زنده ایم الا اگر مشکلی چیزی داشتین حتما سعی تماس بگیرین تا با ما هم بیایم سر توی زنیم الا داخلش روستایی داخل شهر کو از آن رفتین رسیدنی باش کار نداری سلامت خدا. و سلامت شرمندتون رسیدنی نه، درد خواهش سربار می‌کنم. بخش باشه که این ندیه متاسفانه آقا داود همه بلان استریم آود خداحافظ